دوستان طبیعت، با یه برنامه دیگه از سری مجموعه آینده با گجت ها از کانال SHC for Everyone مهمونتونیم. سلام به همراهان همیشگی. امروز میخوایم یکی از ابزارهایی که تکنولوژی به کمک محیط زیست در اختیار ما قرار داده تا انرژی بیکران، پاک و تجدیدپذیر خورشید رو استفاده کنیم بهتون معرفی کنیم. بله، امروز میخوایم پکیج های خورشیدی همراه رو معرفی کنیم. میشه برامون بگیم پکیج های همراه چی هستن؟ پکیج های خورشیدی یه سری وسیله های همراه هستن، گجت های همراه هستن که متشکل از پنل های خورشیدی، مبدل ها یا همون مدارات الکترونیکی و در بعضی از مدل ها باتری هستن. خب با این پکیج ها توانایی روشن کردن یه تعداد لامپ و روشنایی، شارژ کردن تلفن همراه، راه اندازی رادیو و در بعضی از مدل‌هایشون که خیلی قوی‌تر هستن یه سری مصرف کننده‌های کم مصرف مثل لپتاپ یا این چیزها رو هم میتونن برای ما روشن کنن. پس این پکیج از 3 بخش تشکیل شده. گفتید پنل ها، مدارات الکترونیکی و باتری ها. بله. خوبه با پنل ها شروع کنیم. پنل ها چی هستن؟ پنل های خورشیدی یک این چنین وسیله های هستن که همونجوری که میبینید از بخش های کوچکتری به اسم در واقع سلول های خورشیدی تشکیل شدن. این سلول ها این خاصیت رو دارن که زمانی که فوتون های موجود در نور خورشید بهشون میتابه درشون جریان الکتریکی ایجاد میشه و خب این جریان الکتریکی رو ما میتونیم به شکل برق و هر جایی که میخوایم ازش استفاده بکنیم. از این پنل ها هم میشه در بعضی از مصارف که حالا مصارف پایین تر هست به شکل تکی و در مصارفی که بیشتر هست یا حالا به شکل دیگه‌ای در واقع همبندی میشه به شکل سری یا موازی و در ابعاد بزرگتر مثل این یا مثل این که در واقع حالا دوتایی یا سه‌تایی ازشون استفاده بکنیم. خیلی هم خب این پنل هایی که به ما نشون دادی اختلاف سایزهای مشخصی دارن، دسته‌بندی دارن، تکی، دوتایی، چهارتایی رو من دارم میبینم تو سایزهای مختلف. این اختلاف به چه دلیل هست؟ توانایی که تولید میکنن متفاوته. مثلا این 10 وات، دو تا پنل 5 وات در کنار هم قرار گرفته و 10 وات رو برای ما تولید میکنه. این مثلا 4 تا پنل 1.5 واته و 6 وات برای ما توان تولید میکنه. و خب این مثلا یه دونه پنل بزرگتر 10 واته که خب این پنله ولی اینا پکیج هستن. ولی در کل تفاوت سایز یعنی به دلیل در واقع تفاوت توانی هست که اینا میتونن برای ما تولید بکنن. بله، خیلی هم جالب. یه بخش دیگه ای که دوست داشتم در موردش بدونم همون قسمت مدارات الکترونیکی هست. اونا رو هم برامون بیشتر توضیح میدی؟ بله، مدارات الکترونیکی یک این چنین چیزایی هستن و همونجوری که میبینید یک سری ورودی از پنل خورشیدی میگیرن و یک خروجی به باتری ها میدن در صورت وجود باتری و یک سری خروجی هم به در واقع روشنایی هایی که ما داریم یا مصرف کننده ها حالا هر چی که هست داریم به اون دارن و این مدارات وظیفه‌شون اینه که در صورت وجود باتری رو شارژ بکنن و در صورت وجود مصرف کننده در واقع میزان جریان و میزان ولتاژ اون رو کنترل کنن. خب این سایزهای پنل‌ها به وضوح با همدیگه تفاوت داره که گفتی برمیگرده به این که ما چه توانی ازش بگیریم. باتری ها چطوری هستن؟ باتری ها هم با همین تنوع توی این پکیج ها قرار دارن؟ بله، باتری ها هم با همین تنوع توی پکیج های مختلف وجود دارن و بسته به اینه که یک پکیج چه مصرف کننده های ما بهش وصل می‌کنیم و ازش چه توقعاتی داریم، می‌خوایم تو چه در واقع اشلی ازش استفاده بکنیم، باتری های کوچکتر و بزرگتر استفاده می‌کنیم. به طور مثال این دو پاور بانک خیلی ساده هست و توش یه دونه باتریه. ما نمیتونیم باتریشو عوض بکنیم، یعنی میزان باتری که تو این هست توسط اون کارخونه محاسبه شده و دیگه قابل تغییر نیست. ولی میدونیم که این توی دونه باتری وجود داره و مثلا این 20000 آمپره و میتونه برای ما 4 یا 5 بار موبایلمون رو کامل شارژ کنه. خب این که خودش یه پکیج کامله، یعنی اون مدارات الکترونیکی که گفتی و باتری داخلشه. چون ما خیلی سوال داشتیم بابت اینکه این مدارات الکترونیکی و باتری ها خطرساز هست یا نیست، نگرانش باشیم یا نباشیم؟ نه، ببینید اینا اول که به شکل DC و در ولتاژ 12 ولت تولید میشه و بنابراین خطر برگرفتگی و این چیزا توش وجود نداره. و از طرفی ایمن هم طراحی میشن چون که افرادی که با اینا کار میکنن خب افراد عمومی هستن، باید ایمن طراحی بشن و جای نگرانی نیست. ولی بهتره که به هر حال نکات ایمنی رو توش رعایت بکنیم موقع استفاده، مخصوصا نکات ایمنی رو رعایت بکنیم.
حتما همینطوره. پکیج‌های خورشیدی رو گفتی با نور خورشید کار میکنن، یعنی پنل ها که بخش شروع این پروسه‌ای هستن که به ما انرژی خورشید رو میدن، با نور مستقیم خورشید کار میکنن. بحث پیش میاد که آیا این پکیج ها توی روزهای ابری هم قابل استفاده است و شبایی که ما خورشید رو نداریم چطوری میتونیم از اینا بهره ببریم؟ بله، ببینید در روزهای ابری فوتون‌های نوری در هوا از بین نمیرن، در واقع کمتر میشن و بنابراین توی در واقع روزهای ابری هم اینا قابل استفاده هستن، ولی توان کمتری برای ما تولید میکنن. منتها داستان شب‌ها متفاوت هست. شب‌ها اگر که کسی بخواد از پکیج‌های استفاده بکنه که شب‌ها هم بهش توان بدن، باید مدلایی رو انتخاب بکنه که باتری دارن. به طور مثال این پکیج همونجوری که می‌بینید اصلا باتری توش نیست و فقط در روز کار میکنه. یه دونه مدار الکترونیکی کوچیک اینجا داره که شارژ باتری موبایل یا حالا اون مصرف کننده که بهش وصل رو کنترل میکنه، ولی باتری توش نیست. منتها خب مثلا مثل این یا پکیج‌های دیگه بزرگتر کوچیک‌تر، اونایی که مخصوص عشایرا هست یا اونایی که کمپینگ میکنن، باتری دارن و توی طول شب هم میتونن ازش استفاده بکنن. پس پکیج کاملی هم در هر صورت. بله. اگر برای انتخاب پکیج‌های خورشیدی خودتون سردرگم هستید و نمیدونید متناسب با نیازتون چه پکیجی رو انتخاب کنید، به تیم حرفه‌ای ما بسپارید. تیم حرفه‌ای ما با سابقه طراحی، اجرا، نصب و راه‌اندازی انواع سیستم‌های خورشیدی با سابقه بیش از 15 سال در خدمت شماست. کارشناسان ما به تک تک سوالای شما با دقت پاسخ میدن. خب با این توضیحات کاملی که دادید چطور میتونیم یه پکیج خورشیدی خوب خریداری کنیم؟ بله، ببین نکته اول که خیلی مهم هست اینه که ما چه مصرف کننده هایی داریم. مثلا ما برای سیستم های عشایری که پکیج خورشیدی ارائه میدادیم، اولین سوالی که از شما پرسیدیم بود که ابعاد چادرتون چقدره و چند تا لامپ روشنایی میخواید توش روشن بذارید، چند تا موبایل دارید، آیا رادیو دارید میخواید ازش استفاده کنید یا نه. و اینجور سوالا بود که به ما نشون میداد که چه پکیجی برای ایشون مناسب هست. همینطور از کوهنوردا، کسایی که کمپینگ میکنن، از اونها هم همین سوال میپرسیم شب میخواید موزیک بذارید، میخواید چند ساعت در روز پیاده روی کنید و اینجور سوالا به ما نشون میداد که میزان توان مصرفی در واقع پکیج هایی که مورد نیازشون هست چقدره و بر اون اساس میشه در واقع پکیج مناسب انتخاب کرد. نکته بعدی، حالا با اختلاف با فاصله زیاد، ابعاد پنل و در واقع ابعاد باتری هست، چون مهم اینه که پکیجی که ما انتخاب میکنیم بتونه مصرف کننده‌مون رو تامین بکنه. حالا یه ذره کوچیک‌تر و بزرگتر خیلی مهم نیست. درسته. پس ما قبل از هر چیزی باید بدونیم میزان مصرف کننده هامون چقدر هست، متناسب با اونها باتری، پنل یا پکیج رو انتخاب میکنیم. بله. خب بعد از انتخاب و خرید چند مدت میتونیم از این پکیج ها استفاده کنیم؟ در واقع عمر مفید پکیج های خورشیدی چقدر هست؟ خب ببین، برای اینکه به این سوالت پاسخ بدم برگردیم به اون نکته که گفتم پکیج ها از 3 عضو اصلی دارن. عضو اول پنل ها هستن که بین 25 سال تا 30 سال، بعضی مدل‌ها 20 سال کار میکنن. قسمت بعدی در واقع مدارات الکترونیکیش هستن که این مدارات الکترونیکی اگر آب نخورن، ضربه نخورن یا خروجشون اتصال کوتاه نشه و این اتفاقات براشون نیفته، عمر مفیدشون از پنل خورشیدی احتمالاً بیشتر هست، یعنی به هیچ وجه کمتر نیست، مخصوصا اگر سالم بمونن. برای پکیجایی مثل این که باتری ندارن خب تکلیف مشخصه، ولی برای پکیجایی که باتری دارن، اگر باتریشون رو به عنوان قطعه مصرفی در نظر میتونیم بگیم که پکیج‌های خورشیدی بین 25 تا 30 سال عمر مفید دارن. عمر طولانیه. بله. توی این دوره‌ای که اینا به خوبی کار میکنن نیاز به تعمیر و نگهداری خاصی دارن؟ تعمیرش کار افراد متخصص هست و مصرف کننده‌ها تعمیر این صورت نمیتونن انجام بدن، ولی اگر بحث بر سر نگهداری هست، همین که پنل‌های خورشیدی تمیز بمونن کافیه. امروز یاد گرفتیم چطور در کمپینگ یا سفر از انرژی پاک و تجدیدپذیر خورشید استفاده کنیم و به محیط زیستمون کمک کنیم. خورشید درخشان و روزهای پر انرژی براتون آرزو می‌کنم. و ممنون که تا پایان این برنامه همراه ما بودید. برای خوندن مقاله کامل به وبسایتمون به آدرس shcstore.ir مراجعه کنید و یادتون نره تکنولوژی برای همه است.